سلام دوستان، وحید عباسی ام، عکاس طبیعت و منظره. تو این ویدیو قصد دارم یک محصولی رو بهتون معرفی بکنم از شرکت نیسی. تازه وارد بازار شده و فکر میکنم اولین ریموت کنترلی باشه که اومده تو بازار ایران. این یک نسخه بلوتوسی از ریموت کنترله که عکاسای طبیعت عملاً باهاش همیشه سر و کار دارن و به نظرم خیلی میتونه مفید باشه برامون. و مهمترین نکته‌ای که این ریموت کنترل داره اینه که ابعاد خیلی کوچیک و وزن خیلی کمی داره و خیلی راحت میشه حملش کرد. نسخه ای که در دست منه برای سونی مانت ای، حالا یک کابل مخصوص برای مانت ای گذاشتن که شما میتونین حالا نسبت به مدل دوربینتون و شرکتی که سازندشه این محصول رو خریداری کنین. قصد دارم عملکرد این ریموت کنترل تو طبیعت بسنجم، یک تستی بگیرم، یک سری عکس باش بگیرم و ببینم عملکردش و خروجی که میگیره به چه صورته. من با ریموت کنترل‌های مختلفی کار کردم ولی خب هر کدوم مزایا و معایبی داشته. به فرض یکی از ریموت کنترل‌هایی که داشتم توی عکاسی برای تایم لپس، ناخودآگاه وسط عکس‌هایی که حالا تنظیم کرده بودم صورت شات رو یک عدد خاصی، یک عدد با اختلاف خیلی زیادی عکس میگرفت. به فرض مثال من تنظیم کردم روی 300 عکس که تو فاصله زمانی مثلا 1 ثانیه یا 2 ثانیه گرفته بشه، ولی وسط این عکس ها به جای مثلا یک عکس 10 ثانیه‌ای به من یک عکس 1/10 ثانیه‌ای داده. خب این ایراداتیه که سخت افزاری از قطعات معمولا از لوازم جانبی مثل همین ریموت کنترل میتونه باشه. و حالا میخوام این محصول رو تست بکنم ببینم که چه نقطه قوت و چه معایبی داره، میتونیم ازش استفاده کنیم توی بحث عکاسی طبیعت یا نه. یکی از نکات مثبتش که گفتم ابعاد و اسکیلشه، جدا از اون شکل ظاهریشه. خب مربع خیلی کوچیکه. ریموت کنترلایی که الان تو بازارن عمودی و خیلی شبیه کنترلن عملاً و کاربریشون یه جوری که تو دست خیلی راحت شاید نباشه براتون. این حالا نسخه بلوتوسیه، شما میتونین این ریموت کنترل رو با موبایلتون کانکت بکنین و به دوربینتون دستور بدین که بتونه عکس‌ها رو خروجی بگیره و صورت شاترتون رو میتونین تنظیم بکنین. حالا با توجه به توضیحاتی که گفتم بریم برای آنباکسش که ببینیم تو جعبه محصول چه چیزی رو گذاشتن.